هفته خبر تو خبر داره براتون از زرشکیانی که تو بدبختی ها داره دست و پا میزنه و جز انشاخونی کار دیگه ای بلد نیست. ما قادریم، شما قادرید، بچه های ما قادرند آینده ای رو بسازند که بهتر از آنچه که هست الان بسازند و درست کنند و خلق کنند. قادریم، کافیه باور کنیم، ببینیم، بسته به مقداری که میبینیم میتونیم بریم. کسی که نمیتونه ببینه نمیتونه بره. این هم نمونه از جوابای مردم به این انشاخونی مسخره زرشکیان. خدا مایحتاج بیشتر مردم ایران دیگه خجالت بکش آقای پزشکیان. یکی بذار فقط روی این قیمتا نظارت داشته باشه. هیچ مغازه‌ای رو پیدا نمی‌کنی 2 تا جنسش با هم یه قیمت باشه. همتون دزدی. این هم قیمت یه دونه بادوم هندی تو نظام ناتراز ولایت. ببینیم ای بادوم هندی یه دونش امسال چقدر میشه؟ 980,000 تومان. اینم تقسیم بر 2.53 میشه 3,870 تومان. دیگه این سال بادوم هندی عید به مهمونات نمیتونی بدی. اینجاست که عظما به وحشت میفته و این بوفالو رو میفرسته جلو تا خورناس بکشه. ایاله یک جریان پشت پرده است که داره وضعیت اقتصادی و معیشتی مردم در داخل کشور به صورتی در می آورد که مردم نسبت به نظام مسئله دار بشن. ای که آقا آدم بخوابه صبح از خواب پاشه 200% یه جنس گرانتر شده، این نظام رو زیر سوال میبرد. یه دستی تو کاره. مقام معظم رهبری فرمودن خطر نفوذ از هر خطری بیشتره. آخرش هم اینطوری میشه که اژه‌ای گوشخوار میگه همه پولا رو خرج امنیت کنید. با کمک سیستم اطلاعاتی، انتظامی، نظامی و سایر دستگاه‌های مسئول توجه ویژه داشته باشید الان برای حفظ امنیت. دشمن فوق العاده نقشه کشیده به اشکال مختلف. از همه مسخره تر این حجت الاسلام پیازچس که تازه یادش افتاده موفقیت‌های عظما رو ردیف کنه. ایران از نظر سرطان هم از اون کشورها امن‌تر و وضعش خیلی بهتره. ایران سریع‌ترین کشور جهان از نظر رشد نوآوری، دومین کشور جهان در زمینه ساخت هواپیمای خورشیدی استراتژیک ارتفاع بالا بعد از آمریکا، یکی از چند کشور سازنده جت جنگنده در جهان، جت کوثر، و بالاخره 5مین کشور تولید کننده کاغذ از سنگ. اینا بخشی از موفقیت‌های ایران هست. یکی نیست به اینا بگه رشد موفقیتاتون رو یه لحظه استوب بزنید تا بتونید یه فکری به حال ورشکستگیتون بکنید. ورشکستگی مطلقه. کی گفته ناترازیه؟ من سوال از شما میکنم، ناترازی یعنی چی؟ یعنی اینکه ورودی‌های خروجیات 30%، 20%، 10% اختلاف داره دیگه، به این میگن ناترازی. پوشش نمیده. کشوری که 1000 همت به مدد دولت رئیسی بدهی داره ناترازیه؟ ببخشید، خیر، ورشکستگیه. ناترازی دیگه نیست، نگید ناترازی. اینجا هم اومدن یه چشمه جدید از پیشرویاشون رو کنن. نتیجهش این شد افتتاح چراغ راهنمایی و رانندگی با حضور حجت الاسلام ترافیک نژاد. صلوات بر محمد و آل محمد. صلی علی محمد و آل اینجا بود که کاربرای فضای مجازی این حرفای زرشکیان رو یادآوری کردن و گفتن هری ما به صداقت شما اطمینان دادیم.
اگر هر کاری کردید نشد، به هر حال اجماع سازی که گفتید تمام تلاشی که کردید، سنگ‌اندازی اجازه نداد که فرضاً یک تعهدی که مردم دادید رو انجام بدید. در اون شرایط چه میکنید آقای دکتر؟ خب طبیعیه اگر هر کاری کردیم ما نتونستیم به اون گفته هامون و قول هامون عمل بکنیم، طبیعتاً از ادامه کارهای سیاسی خداحافظی خواهیم کرد و ادامه نخواهیم داد. معلوم شد حرفای این زرشکیان همش فیلم بازی کردن بوده. بگذاریم از این که بازیگری هم بلد نیست، باید بیاد از ایشون یاد بگیره. این مشنگ هم هر چی فکر کرده دیده بدبختی های نظام راه حل نداره، حالا اومده چنین جوکی تعریف کرده. ما برای اینکه بتوانیم تحریم ها رو در هم بشکنیم، صادقانه دارم عرض میکنم، بتوانیم اقتصاد کشور رو پویا بکنیم، این حلقه ننگین گرانی و تورم رو در واقع بتوانیم بشکنیم و مردم ما زندگی بهتری رو داشته باشن و شرمی که مسئولین ما در برابر گرانی ها دارن داشته باشن، ما نیاز به این داریم که یک حضور گسترده معناداری رو در 22 بهمن داشته باشیم. این هم یک جواب عملی به پیشنهاد این عضو استبل ولایت. کاربرای فضای مجازی هم دهه زجر آخوندا رو اینطوری به سخره گرفتن. حالا که تا اینجا اومدیم یه یادی هم از این کلیپ تاریخی کنیم. تو جشنواره زجرشون یه فیلم درباره جلاد شیرازی ساختن که خودشون اومدن اینطوری زیرابشو زدن. یه نما داره که خیلی بده، این نمایی که این دیگه داره خلع درجه میشه. درجه رو میذاره، اون بهش مطلق میگه تو من توهین کردی، این بر میگردونه سرشو. یعنی چی این نما؟ سینماست، ما معنیشو میفهمیم. عقب نشینی چرا میکنه با اون سر برگردوندن؟ این یه نکتهشه. یک رجایی فاجعه هم داره. وای توهین‌آمیزه. توهین‌آمیزه واقعا. فاجعه‌ای که میگی توهین‌آمیزه. یه بچه سوسوله. رجایی اصلا ریخته نیست. اینطور که پیداست میخواستن برن به شهر، اما سر از بوشهر در آوردن. خدایا 2 روز تو راه رسیدیم بوشهر، حال بارنامه رو نگاه میکنیم میبینیم زده به شهر. یعنی چی شده یه همه را ما اشتباه آمده؟ این هم یک کامنت درباره جشنواره فیلم زجر خامنه‌ای که توی فضای مجازی منتشر شده. باید گل بگیرن اون جشنواره رو، باید گل بگیرن اون جشنواره رو. شرف ندارید؟ شما واقعا میرید شرکت میکنید توی جشنواره فجر، جشنواره‌ای که روی خون و جون جوانای ما داره قدم برمی‌داره؟ این حجت الاسلام قاط نژادم فکر کرده اگه حرفای قلمبه سلمبه بزنه مخاطب پیدا میکنه. بذار اصطلاحات قلمبه سلمبه هم استفاده کنم، نمیخواستم استفاده کنم چون من خیلی مقیدم استفاده نکنم. اما از نظر استراتژی آیا چرا راهبردی نگفتم؟ چون راهبرد معنای استراتژی نمیرسونه. از نظر ژئوپلیتیکی، ژئواکونومیک، ژئوپولونومی، ژئو انوایرمنت، ژئو کالچر
این منطقه آینده میخواد منطقه هارتلند بشه، یعنی قلب جهان. حالا که تا اینجا اومدیم یه نگاهی به این اتوی دانش بنیان بندازیم.